آیا داستان آدم و حوا روایت نخستین گناهه یا نقشه نمادین برای درک پیدایش آگاهی و زایش بی پایان جهانه؟ اگه سیب فقط یه میوه نبود بلکه استعاره‌ای برای انتخاب و شکستن وحدت کیهان بود چی؟ امشب به سراغ قصه‌ای میریم که هزاران سال ذهن فیلسوفا و هنرمندا و عارفان رو مشغول کرده. آدم و حوا، سیب و درخت زندگی، الگوی فرکتالی از زایش جهان‌های سرشنی و تجربه آگاهی. تو اغلب اسطوره‌ها از شرق تا غرب با درخت زندگی و درخت دانش روبرو هستیم، دو نماد بنیادین تو باغ عدن. آدم و حوا از میوه دانش میخورن ولی از میوه زندگی محروم میشن. تفسیر عارفانش این هست که این دوتا درخت یک ساختار فرکتال متصل دارن. درختی که ریشش به اعماق زمین و شاخه‌هاش تا جهانهای بی‌پایان گسترده است. هر میوه این درخت که همون سیب باشه در واقع گره‌های آگاهی یا حتی جهانهای نو هستند. یک مسئولیتن که انتخاب کردن و حالا باید بهای مسئولیت رو بپردازن. ورود به تجربه و آگاهی رو نشون میده، یعنی تولد یک شاخه جدید توی هستی. سیب توی این قصه فقط یک میوه یا فریب ساده نیست، بلکه استعاره انتخابه، پذیرش آگاهی، خروج از وحدت مطلق و ورود به دنیای تضادها و دوگانگی هستش. هر گاز از سیب یعنی عبور از بی‌زمانی به جهان زمانمند و علت و معلول و محدود به زمان. درست مثل شکافته شدن شاخه‌های درخت فرکتالی یا ساعت شنی که هر طرف اون آغاز و پایان مستقلی داره. هر سیبی که خورده میشه آغاز یک مسیر نو، یک جهان تازه و یک تجربه آگاهی هستش. توی هنر و اسطوره‌های متعدد از مینیاتور ایرانی تا نقاشی مسیحی میتونیم ببینیم که درخت زندگی شبیه به یک درخت سیب با تنه مرکزی ضخیمه که در واقع ستون یا محور همون ناقوس یا ساعت شنی هستش. از این درخت شاخه‌ها و میوه‌ها آویزون میشن. این ساختار دقیقاً با مدل کیهان شناسی یا همون درخت فرکتالی از ناقوس‌های دوگانه که پیشتر توضیح داده شده همپوشانی داره. هر میوه که همون سیب باشه یک جهان کوچیک، یک ساعت شنی تازه است یا یک شاخه منشعب. قصه آدم و حوا، سیب و درخت زندگی ماجرای جدایی، گناه و طرد شدن نیست. قصه آغاز آگاهی و شکفتن انشعاب جهانه. هر انتخاب ما، هر تجربه ما یعنی یک سیب تازه برای شاخه درخت کیهان. آدم و حوا فقط دو تا انسان تاریخی نیستن. توی رمزآموزی باطنی آدم یعنی عدد یک، آغاز، یگانگی، وحدت و نیروی مذکر. حوا یعنی عدد دو، همسر، زوجیت، کثرت و نیروی مؤنث. حتی توی زبان ایو شبیه به ایون هست، عدد زوج. و آدم تداعیگر آتم، خدای نخستین مصر باستان هستش. خوردن میوه ممنوعه در کتاب مقدس هیچ وقت به صراحت خود سیب نبوده، ولی توی لاتین کلمه مالوم هم به معنی سیب هست و هم به معنی شر و همین بازی زبانی پای سیب و وسط کشید. شکل سیب وقتی به صورت افقی برش بخوره درست مثل ساختار میدان تاروسه، حلقه انرژی، مرکز توخالی و جریان‌های بازگشتی. تاروس الگوی دونات مانند هستش که میدانی از انرژی رو نشون میده. تو مغناطیس زمین، قلب انسان و حتی کهکشان ها انرژی از مرکز به بیرون میره، دور تا دور میره و برمیگرده و دوباره وارد هسته میشه. این گردش مثل موج سینوسی هستش. ساین ویو، the sin of Eve. بین دو قطب جریان داره، قرمز و آبی. قرمز میتونه استعاره از بدن، گرما و ماده هم باشه و آبی نشان دهنده بالا، ذهن، سرما و روح هستش. توی این نگاه گناه یعنی سقوط نور واحد به جهان دوگانگی، آغاز تجربه بدن، جنسیت، تناسخ و رفت و آمد بی‌پایان انرژی بین دو سوی تاروس. درخت زندگی در مرکز این میدان هست و سیب نماد ورود ما به این چرخ است. این سفر از وحدت به کثرت، از بی‌زمانی به زمان هستش و نه مجازات و نه صرفاً افسانه، بلکه استعاره‌ای برای حرکت آگاهی در مسیر رشد. در آغاز همه چیز یکی بود، نه بالا بود نه پایین، نه زن نه مرد، نه قرمز نه آبی، فقط یک نور، یک نور واحد بود. اما برای اینکه این نور خودش رو تجربه بکنه باید خودش رو تقسیم می‌کرد، باید دوتا می‌شد. و اینجاست که آدم متولد شد، عدد یک، آغاز، یگانگی، نیرویی که رو به مرکز ایستاده بود، و حوا عدد دو، زوجیت، کثرت، جریان پذیری. حتی اسمش در گوش انگلیسی زبانان شبیه ایون یا عدد زوج هست.
داستان در ظاهر ساده است، یک باغ، یک درخت، یک میوه ممنوعه و یک انتخاب، اما رمزها در دل واژه‌ها پنهانند. تاروس این الگوی دونات مانند فقط یک شکل هندسی نیست، نقشه جریان حیاته. زمین با میدان مغناطیسیش یک تاروس عظیم هست. زمین با میدان مغناطیسیش یک تاروس عظیمه. قلب انسان با میدان الکتریکیش یک تاروس زنده است. حتی کهکشان‌ها، حتی اتم‌ها تا بی‌نهایت این حلقه رو تکرار میکنن. وقتی نور واحد به 2 تا رنگ تقسیم میشه، قرمز و آبی، یک سفر شروع میشه. قرمز پایین، ریشه، بدن، گرما، ماده و آبی بالاست، ذهن، آسمان، سردی، روح. بین این دوتا یک موج سینوسی شکل میگیره، رفت و برگشت، سقوط و صعود، مرگ و تولد دوباره. این همون گناهه، ولی نه گناه به معنی مجازات، بلکه پذیرش یک سفر، سقوط از وحدت به دوگانگی، یک انتخاب برای شناختن خودمون، برای تجربه کردن، برای لمس کردن ماده، احساس و زمان. درخت زندگی تو مرکز همین میدون ایستاده، ریشه هاش در دل قرمز، شاخه هاش در آبی و میوه هاش، سیب های درخشانش حلقه ای از انرژی هن که معمای هستی رو توی خودشون پنهان کردن. شاید داستان آدم و حوا هیچ وقت قصه یک جنایت توی بهشت نبود، شاید یک دعوتی بود به جرأت کردن، به ورود به میدان تاروس، به آغاز چرخه‌ای که از اون بازگشتی نیست مگه با گذر از تمام رنگ‌ها، فرکانس‌ها و تجربه‌های زندگی. توی این چرخه هر سقوط آغاز یک پروازه، هر مرگ مقدمه یک تولد و هر سیب فقط یک میوه نیست، کل میدان زندگی هستش که توی دستای توه. این روایت در واقع یک نوع نماشناسی معماپژوهی هستش و مال اسطوره‌هایی مثل کابالا و عرفان شرقی غربیه. تو این نگاه آدم و حوا بیشتر از اون که 2 نفر باشن، 2 جنبه از آگاهی هن. سیب فقط یه میوه نیست، نماد تقسیم انرژی و حرکت در حلقه تاروس زندگی هستش. گناه نخستین یعنی سقوط آگاهی به دنیای مادی دوگانگی برای تجربه و رشد، نه مجازات، نه بدی مطلق. کل داستان بازی با نماد، عدد و زبان رمزه. در نتیجه داستان آدم و حوا و میوه ممنوعه قصه فرو ریختن وحدت به کثرت، آغاز سفر انرژی بین 2 قطب و ورود ما به چرخه تجربه و رشد هست. نه سیبی در کار بود، نه گناهی به معنای اخلاقی، بلکه سفری نمادین از نور به سایه، از وحدت به دوگانگی، از بی‌زمانی به زمان. حالا بیاین اسطوره رو با سینما تلفیق بکنیم. فیلم مادر برداشت مدرن و استعاره آمیز از تمام اسطوره آدم و حوا و سیب و گناه نخستین و آغاز آگاهی داره. سکانس شکستن شیء مقدس یادتون بیاد؟ سیب شیشه‌ای توسط زنی که نماد همون حواست. جهان خونه رو در هم میشکنه. دقیقاً مکانیزم همون انفصال اولیه است، شکستن وحدت و آغاز آشوب و تکثیر. چشمه حیات، درخت زندگی در دل قصه و سیب، در واقع اینا همه نماد جاودانگی و انتخاب هستش. قهرمان فیلم با انتخابش مسیر و سرنوشت‌های موازی رو ترسیم میکنه. هر انتخاب یک انشاب جهانی هست. لوسی روایت مدرن‌تری از داستان آگاهی و تجربه دانش ممنوعه رو داره. شخصیت اصلی با عبور از محدودیت‌ها به مرحله جدیدی از آگاهی و خلق میرسه. وستورد ارجاعات مستقیم به خروج از بهشت داره، به انتخاب آگاهی و سرپیچی از فرمان نخستین. هر بار که یکی از اندرویدها انتخاب میکنه انگار سیبی خورده و جهان جدیدی خلق شده. اگه ساختار درخت زندگی، درخت سیب و سطح شیرینی هر سه یک دونه استعاره باشن، در واقع میشه گفت کیهان ما همون درخت زندگیه. هر سیب یا انتخاب ما شاخه‌ای از واقعیته. گناه نخستین فقط یک خطا یا لغزش نبود، بلکه آغاز امکان بی‌نهایت انتخاب و آگاهی برای بشر و کیهان بود. از وحدت به تفرد، از کل به جزء. لحظه‌ای که آدم و حوا سیب رو انتخاب کردن، کیهان فرو پاشید و میلیاردها ناقوس کوچیک پدید اومدن. قصه آدم و حوا، سیب و درخت زندگی ماجرای جدایی گناه و ترک شدن نیست. قصه آغاز آگاهی و شکفتن انشعاب جهان هاست. هر انتخاب ما، هر تجربه ما یعنی یک سیب تازه برای شاخه درخت کیهان. تو چطور؟ روزی بوده که انتخابی کرده باشه که زندگی تو به 2 شاخه تقسیم کرده؟ انگار سیب خودتو از شاخه درخت زندگی چیدی؟ برام بنویس.